نسلیهان آتاگول و کدیر دوولو با دوستای ایرانیشون رفتن سفر به یه جزیره که نزدیک هنده. فارسی حرف زدن این زوج با دوست ایرانیشون. غذاهای ایرانیا، غذاهای ایرانیا خیلی دوست دارم. خیلی دوست دارم. ستاره آکباش اینجوری به طرفدارای ایرانیش ابراز علاقه کرد. اینکه ما را تماشا میکنین متشکریم. این شما و این بازیگر ترک کرم جم و دوست دختر ایرانیش غزاله که باهاش فارسی حرف میزنه و بهش ابراز علاقه میکنه. دوست دارم. خیلی. اکین مرد دیماز که علاقه زیادی به ایرانیا داره علاقهشو اینجوری نشون داده. سلام به همه دوستان ایرانی. ایلایدا آکدوان خیلی خوب تونسته فارسی رو یاد بگیره ها. به نظرتون فارسی حرف زدنش چطوره؟ هستم. نه برو. لطفاً برو. تو بدو اول من گفتم. نه اول من گفتم. آره اول من گفتم بدو. تو گفتی کجاست؟ من گفتم برو بیا. بدو لطفاً. سرکای توتونجو به هوادارای ایرانیش اینجوری ابراز علاقه کرد. مرحبا دوستتون دارم. If it's right. ابرو گوندش در برنامه‌ای در ترکیه از ایرانی‌های حاضر در مراسم دعوت کرد روی سن بیان و فارسی حرف بزنن و خودش هم جمله‌ای رو به فارسی گفت. دوست دارم. ها دوست دارم. مهمت پاموکجو که راننده حالیت ارگونه تمام استوریاش فارسی شده. الانم که داره فارسی حرف میزنه. سلام خوبی؟ ممنونم که من رو دنبال میکنید. ایلایدا آکدوان خیلی با مزه حرف میزنه. اون عاشق چای زنجبیل، تازه تعارفم میکنه. چای زنجبیل دوست دارم. خیلی خوشمزه. برو. چای میکنه؟ نه نمیخوام. واقعا نمیخوام. خوشمزه رو بخور. حماسه‌ای دیگه از ایلایدا داره آهنگ ابی رو میخونه. بیا به این غار پر از این گوشه دنیا تا اون گوشه دنیا پشم بسته برد پر خانم گره خانم گر. همخوانی کرم جم با محسن یگانه خواننده ایرانی. جم بلیوی خواننده محبوب ترکیه تو استوریش به صورت اختصاصی و با زبون فارسی از طرفدارای ایرانیش استقبال کرد. ایرانی های عزیز تو کنسرت ماسپیچ بیلیکدوزو منتظره تونم. چالش دوغ گاز داره گاز دوغ داره ی ایلایدا رو ببینید. گاز داره گاز دوغ داره دوغ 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 گاز داره گاز دوغ داره. ابراز علاقه شوالسام در کنسرتش به ایرانی ها. خیلی دوست دارم. ابراز علاقه آلپ ناوروز به ایرانیا. سلام. خوبید؟ ایلایدا آکدوان آهنگ ساسی رو میخونه. چه رقص ایرانی هم یاد گرفته. با هم ببینیم. میدونم سلطان سلطان نه پول دار سلطان هاشن هونانه آیشه گل جوش کن بازیگر سریال مطرب تو لایف با طرفدارای ایرانیش عین بلبل فارسی حرف میزنه. اعصابم خورد شد. لطفاً در خانه بمانید. جدی میگم لطفاً در خانه بمانید. اوکی. ابراز علاقه نورگولی شیلچای به شهر زیبای اصفهان. اصفهان شهر زیبای خودم. آیشه گل هم داشت کامنتای ایرانی رو میخوند. شانس قسمت دعوا رو هم میخوند. تو خوبی؟ این همه آدم این زیر به ان کشیدنت چرا فقط کامنت منو رپلای میکنی؟ من فکر کردم خارجی هستی. من قصد تو ایلایدا این بار تو لایوش داره فارسی حرف میزنه. چی بگم سارا جان؟
بگو صحبت کن کیا. نورگولی شیلچای که تو سریال جن زیبا با فرهاد اصلانی همبازی بود، تو مصاحبه‌ای ایرانی با فرهاد حرف میزنه. فرهاد سلام، چطوره؟ جواب بده. فرهاد لایو شوال سام با طرفدار ایرانیش. دوست دارم. Ay ne güzel. Ay çok mutlu O zaman oldum seninle konuşunca. Ben de. کدومشون رو بیشتر دوست داشتین؟ به نظرتون کدومشون بهتر حرف زد؟ این ویدیو رو لایک کنین و عضو کانال یوتیوبی لنز بشین.